یاد اون لحظه انقدر بین در و دیوار. ببخشید وسط دعا خیلی حال عجیبی دارین، در مورد حال و هواتون بگین و ایش که از خدا چی میخواین تو این لحظه؟ من شرفتم واسه آقای رئیسی، من خودم مدرهم به امام صالح. اولین کسی بود که شب قدر آقای امام صالح بودم، آقای رئیسی سخنرانی میکرد. از سرصدقه نفس قشنگش من اومدم تو کار مدعایی. شب قدر من عوض کرد، دلم شکست، اومدم تو کار مدعایی. الانم که فهمیدم آقای رئیسی زندگی من عوض کرد، خیلی ناراحت شدم، با پریموتوری هم رد میشدم، ولی یادم نمیره که تو امام صالح سخنرانی میکرد و گفتم این که من نمیشناختم، گفتن آقای رئیسی. بعد که رئیسی شما شد یادم میاد میگم اون آقا بود که من عوض کرد تو شب قدر، ولی همون دلم یه جوری شده، میگم آقا دست نره.